बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हालात पाकिस्तान रोज़ बरोज़ बदतर शुदा रही است. खबर شدین که پترول 30 روپیه فی لیتر گران شد. آتای گندم گران شده و از بعد زیادتر گران میشه. مختلف وجوهات شده میتونه مسئله جنگ اوکراین و روسیه هسته و نظام سرمایه‌داری که از این جنگ استفاده کرده و در دنیا قلت غذایی را به وجود آوردن. ما از این پیشینگویی کرده بودم، البته ما پیشینگو نیستم، لیکن تجزیه و تحلیل ها را که انسان میخوانه بعضی از گوار انسان احتمال چی میده که آینده اینی تر حالات پیش آمدنی است و باید احتیاط کنی، باید یک متوازن زندگی جور کنی برای خود، باید اقتصادی برنامه داشته باشی، باید اقتصادی پروگرام باید مو داشته باشی. باید ما گفته بودم که خواهرها مادرها باید فضول خرچی نکنه، باید کفایت شوهری را که است در من زندگی خوب پیره. جوان ها همونطور باید شوگشتی پیسه را خرچ کنه یا لبوراو کنه یا پیسه استرالیا را خرچ کنه. دیگه اینها صحیح نیست. آینده بسیار حالات از این بدتر شده رही است، نه فقط قحطی و گرسنگی بلکه جنگ و جدل و بلکه امکان داره که بسیار کشت و خون ها هم کسته شونه. خلاصه بسیار در تیزی چینجینگ در اون منطقه پیدا شده رही که شما باید طرفش توجه کنیم. زنها باید کفایت شوهر باشه، زنها باید جیبای شوهر خوب باید خیال کنه و همیتر شوهرها از بعضی چیز استفاده نکنه که بس که حالات خراب است برای زن شوهر، برای شوهر خوب، برای زن خوب بخشی، برای عیال خوب خرچه نکنه، نه بلکه باید خرچه کنن، لیکن یک متوازن خرچه که است کنه. به هر حال حالات بسیار در تیزی خراب شده رही است. پترول که گران شده از خاطر IMF است، از خاطر پاکستان در 70 سال 60-70 سال کو خاص برنامه اقتصادی نداشتن، چی از لحاظ استبلیشمنت بگر، چی از لحاظ حکومت که آمدن و چی از لحاظ دیگه حکومت جمهوری حکومت آمده، اونها نتونستن این صحیح پروگرام برای قوم پیش کنه. ولی عمران خان کی ड्रामा بازی شروع کرده اینجا امریکا تمام 4 سال مدت خوی بنده خدا گیس پایپلاین که هیچ صورت پیش نبردک و از ایران بجلی سسته بجلی هم نخریدک. پترول ایران که بسیار زبردست ممکنه است 30-50 روپیه شونه ایران بیده شده، اینکه رجوع نمون از خاطر امریکا. حتی در زمان عمران خان هم رجوع نکرد طرف ایران دیگه. یعنی پاکستان حالت بسیار خراب است، بلکه دیوالیه شده ای بس امی شو نمیتونه، چون سه روز واقعا اگر پترول اینا اگر پاکستان دغمش نشد و اقتصادی برنامه نداشته که تر و خرچه های اضافی را ختم نکرد، پترول که است گران میشه. پترول که گران شد، اگر پترول ناپدید شد زمانی ملک، حتی پاکستان جنگ هم نمیتونه، پیسه پترول تانک های خود جهاز های خود دادن نمیتونه. لذا یک ملک دیوالیه میشه، همزی طریقه دیوالیه میشه. البته برای دیوالیه شدهش دیگه مثال ها هم است که وقت خدمت شما بیانم. به هر حال ما برای قوم خوب، برای جوان های خوب، برای خواهرها و مادرها میگم که در فکر از این مسئله باشین و یک کفایت شوهر و یک قناعت زندگی را من زندگی خوب بگیرین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.